حسین غریب مادر توی یرقا به دل من یه گوشه چشم تو بسته واسه حل مشکل من آخرش میاد یه روزی رو چشام قدم میذاری میبریم تا کربلا و نمیذاریم تو خماری یه روزی میاد آقا جون که منم سگه تو باشم چشم موقع مرگم زیر پات گذاشته باشم دل من عاشق میمونه دائم از شما میخونه منو میشناسی آقا جون من همون دیوونه اونی که تنها دلش از همه بریده اونی که واسه یه بارم هنوز آقاشو ندیده تموم مردم دنیا ما رو میخونن دیوونه آره ما دیوونه هستیم بی خیال این زمونه حسرت زیارت تو مونده توی دل زارم کربلا تو تا نبینم چشای قشنگ عباس خوابو از چشام گرفته این دل غریبم آقا جز خودت جا این